سلام دوستان، شمایی که داری این کلیپ رو میبینید حتما امنیت اطلاعاتتون در اینترنت براتون خیلی مهم هستش. شاید بخواید در مورد پروتکل‌های امنیتی تو اینترنت مثل HTTPS، SSL و رمزنگاری اطلاعات بیشتری به دست بیارید. حتما در پرداخت‌های اینترنتی دیدید که میگن که به علامت قفل و HTTPS حتما دقت کنید و اگر این موارد رو نداره از پرداخت اینترنتی صرف نظر کنید. اگر از این موارد میخواین اطلاعات بیشتری کسب کنید پس این کلیپ رو با من همراه باشید. ضمناً لایک، سابسکرایب و اشتراک برای دوستاتون یادتون نره. سلام، من دانیال هستم و در این برنامه میخوایم درباره رمزنگاری و پروتکل‌های امنیتی در اینترنت صحبت کنیم. خب، رمزنگاری چیه؟ به طور ساده اگر شما بخواید پیامی رو برای کسی بفرستید و فقط گیرنده بتونه اون پیام رو بخونه و اگر در وسط راه اون پیام لو رفت یا توسط کسی خونده شد اما محتوای اون خبردار نشه، به اون حرکت میگن رمزنگاری. رمزنگاری ها بر چند دستن؟ رمزنگاری که ما میخوایم وقتی پیامی رو میفرستیم در بین راه آسیبی بهش نرسه و اگر آسیبی رسید کشف بشه و بتونیم دوباره درخواست بدیم که اون پیام رو بفرست، یا اینکه یک رمزنگاری داریم که میخوایم بین فرستنده و گیرنده فقط پیام قابل درک باشه و در بین راه نتونه این پیام خونده بشه. رمزنگاری های بازگشت پذیر و رمزنگاری های غیر قابل بازگشت. رمزنگاری های غیر قابل بازگشت تو سیو کردن پسورد در دیتابیس یا رمز کاربرا به کار میره. معمولا رمزنگاری هستش که وقتی شما اون رو کد میکنید یا رمز میکنید دیگه به هیچ روشی قابل بازگشت نیستش. وقتی من داخل یک سایتی ثبت نام یا رجیستر میکنم، نام کاربری و رمز عبور من در دیتابیس اون سایت ذخیره میشه، ولی رمز عبور من هیچ وقت به صورت عادی متنی ذخیره نمیشه و اول رمزنگاری میشه بعد ذخیره میشه تا اگر کسی به اون دیتابیس یا بانک اطلاعاتی دسترسی پیدا کرد نتونه رمزهای کاربران رو بخونه. برای همین از مدلی استفاده میشه به نام هش. هش یکی از رمزنگاری های غیر قابل بازگشت هستش. وقتی شما میرین بانک میگین که رمز کارتمو گم کردم، رمز رو به شما نمیگن بلکه میگن یک رمز جدید بگو. وقتی هم داخل یک سایتی، حالا یا آب بانک یا سایت، رمزتون رو وارد میکنید، خب از کجا میفهمه که این رمزتون درست هستش یا نه؟ بله، میاد دوباره اون رمزی که وارد کردین رو با همون الگوریتم هش میکنه. اگر مقدار هش فعلی با مقدار هشی که تو دیتابیس ذخیره شده یکی بود، میفهمه که شما بله همون یوزر هستیم و رمزتون درست هستش. یک مدل رمزنگاری دیگه هم هستش که شما یک متنی رو با استفاده از یک کلید که خودش یک متن دیگه هستش قفل میکنید و در مقصد دوباره با همون کلید باز میشه. به این رمزنگاری میگن انکریپشن و دیکریپشن. انکریپشن یعنی رمزنگاری، دیکریپشن یعنی رمزگشایی. یه مدل رمزنگاری دیگه هم هستش که رمزنگاری های استاندارد هستن. اینا برای ارسال مخفیانه دیتا نیستن بلکه برای ارسال داده در روی محیط متنی هستن. مثلا چی؟ مثلا شما یه صفحه وب دارید که توش یه عالمه آیکون های خیلی کوچیک زیر 1 کیلوبایته. به جای اینکه به ازای هر یه دونه از اون آیکون ها یه دونه درخواست به سرور مرورگرتون بفرسته و یک فایل کوچیک رو دریافت کنه و دوباره کانکشن رو ببنده و این عمل رو خیلی تکرار کنه، همه این عکس های کوچیک رو میاد به صورت متنی با پروتکل بیس 64 یا همون بیس 64 خودمون میاد کدش میکنه و داخل کد HTMLی که داره دریافت میشه
داخل همون این متن رو میفرسته. مرورگر اینو میبینه و خب با استفاده از الگوریتم‌های استاندارد اونو به عکس تبدیل میکنه و نمایش میده. خب رمزنگاری بعدی مهمترین متد رمزنگاری و پایه و اساس مهمترین و پر استفاده ترین پروتکل امنیتی اینترنت هستش که HTTPS هستش. رمزنگاری زوج کلید. رمزنگاری زوج کلید با استفاده از الگوریتم‌های OpenSSL دو تا کلید ساخته میشه. کلید اول کلید عمومی هستش و کلید دوم کلید خصوصی. هر اطلاعاتی که شما بخواید کدگذاریش کنین باید با کلید عمومی انجام بدین و هر اطلاعاتی که با کلید عمومی کد شده دیگه با کلید عمومی قابل باز شدن نیست و تنها با کلید خصوصی قابل باز شدنه. من که یک مثال بزنم و این قضیه بهتر براتون واضح بشه، مثلا شما میخواین جیمیلتون رو باز کنید. مرورگر شما به گوگل یک درخواست ارسال میکنه و میگه من جیمیل رو میخوام باز کنم. گوگل برای شما کلید عمومیشو میفرسته، میگه که هر دیتایی میخوای بفرستی با این کلید قفلش کن و برای من بفرست. کلید عمومی رو شما میتونید به همه بدین ولی کلید خصوصی تنها و تنها و تنها باید دست خودتون باشه. برای همین گوگل کلید عمومی رو برای شما میفرسته و شما کلید عمومی اونو میگیرید. با کلید عمومی اون کلید عمومی خودتون رو قفل میکنید و براش ارسال میکنید. وقتی گوگل اون پیام رو میگیره با کلید خصوصی که خودش داره اون پیام شما رو باز میکنه و کلید عمومی شما رو دریافت میکنه. خب اینجا کلید عمومی شما در دست اون هست و کلید عمومی اون در دست شما. حالا هر پیامی که اون میخواد برای شما بفرسته با کلید عمومی شما قفل میکنه و ارسال میکنه و هیچ کی تو دنیا نمیتونه اون رو باز کنه الا کامپیوتر شما. و همچنین شما هر دیتایی رو میخواین برای اون بفرستین با کلید عمومی اون قفل میکنین و در راه هیچ احدی نمیتونه اون رو باز کنه. پس یه ارتباط کاملا امن بین شما ایجاد میشه و میتونین به صورت خیلی ایمن با هم ارتباط برقرار کنین که به اون HTTPS یا در اصطلاح علمی SSL هم میگن. SSL مخفف Secure Socket Layer هستش که در لایه 2 انجام میشه. OpenSSL بر اساس ماهیتی که داره و اوپن هستش و اوپن سورس در اختیار همه هست، پس حتما همه میتونن یک SSL بسازن و دیتاشون رو قفل کنن و بفرستن. ولی یه مشکلی پیش میاد. دیدیم بعضی موقع روی HTTPS میگه این پروتکل HTTPS ولی قرمز میکنه یا روش خط میزنه و میگه این ناامنه. خب اینو از کجا میفهمه؟ یه سری شرکت ها هستن که استاندارد سازی میکنن، یعنی وظیفهشون استاندارد سازی پروتکل های HTTPS هستش. بهشون شرکت های CA هم میگن، شرکت های تولید سرتیفیکیت. شرکت های CA تحت تدابیر شدید امنیتی کلیدهای عمومی و خصوصی رو ایجاد میکنن و در اختیار شرکت ها قرار میدن و بیمه میکنن که کسی نمیتونه این کدها رو بشکنه و ارتباط کاملا امن هستش و اگر کسی بتونه اینها رو بشکنه اون شرکت مبلغی رو به عنوان غرامت به خریدار اون SSL پرداخت میکنن. استفاده درست از HTTPS باید ساعت سیستمتون کاملا درست باشه، چون در داخل پروتکل های HTTPS ساعت خیلی مهم هستش و مثل رمزپویا عمل میکنه. نکته بعدی که میخوام بهش اشاره کنم در مورد واتساپ و تلگرام هستش. حتما تو واتساپ و تلگرام دیدین که مینویسه که این پیام شما به صورت end to end encryption هستش، یعنی این که در مبدا که گوشی شما باشه کد میشه و فقط در داخل مقصد میتونه کد گشایی بشه. حتی خود سرورهای اون شرکت هم نمیتونن این پیام رو رمزگشایی کنن. پس تا حالا فکر کنم فهمیده باشین این جاهایی که میگن از امشب تمام
پیام های اینترنتی مثل واتساپ و تلگرام چک میشه یا HTTPS ها چک میشه، اینا همه دروغ هست و فقط برای ترسوندن مردمه. پس اگر دفعه بعدی از دوستی پیامی گرفتید که امشب تمام تماس ها چک میشه در واتساپ و تلگرام و اگر هر کی هر چیزی بگه نمیدونم باش برخورد میشه، یک خنده ساده بهش بکنید و این کلیپ رو براش بفرستید تا اون هم از این جهل و نادانی در بیاد. دوستان خیلی ممنون که تا اینجا این برنامه رو همراه من بودین. لایک و سابسکرایب یادتون نره و همچنین برای اینکه دوستاتون هم بتونن از این مطالب استفاده ببرن برای اونا هم اشتراک گذاری کنید. اگر اینستاگرام این برنامه رو میبینید از دکمه لایک، سیو و شیر استفاده کنید و حتما به دوستانتون هم دیدن این کلیپ رو توصیه کنید. ممنون، تا برنامه بعدی خوش باشید.